خب تا حالا به این فکر کردین که ساختن یه وبسایت حرفه‌ای چقدر میتونه پیچیده و حتی راستش یکم ترسناک به نظر برسه؟ ولی خبر خوب اینه که اگه یه نقشه راه درست و حسابی داشته باشیم، همه چیز خیلی راحت‌تر میشه. امروز قراره دقیقاً همین کارو بکنیم. ما این فرآیند بزرگ رو به 4 تا مرحله ساده و کاربردی تقسیم کردیم تا شما رو قدم به قدم به سمت موفقیت آنلاین ببریم. آماده این؟ بزن بریم. بذارید با یه آمار شروع کنیم که حسابی تکونتون میده. 75% آدم‌ها اعتبار یه شرکت رو فقط و فقط از روی طراحی وبسایتش قضاوت میکنن. بله، درست شنیدید. یعنی 3 نفر از هر 4 مشتری احتمالی شما تو همون چند ثانیه اول تصمیم میگیرن که اصلاً میتونن به شما اعتماد کنن یا نه. وبسایت شما دیگه فقط یه بروشور آنلاین نیست، اولین و مهمترین معرف کسب و کار شماست. و صبر کنید، قضیه از این هم جدی‌تر میشه. 88% کاربرای آنلاین اگه فقط یک بار تجربه بدی توی سایت داشته باشن، دیگه هیچ وقت به اون سایت برنمیگردن. این یعنی چی؟ یعنی شما فقط و فقط یک شانس برای تاثیرگذاری مثبت دارید. یه طراحی بد، یه دکمه‌ای که کار نمیکنه یا یه منوی گیج کننده مساویه با از دست دادن همیشگی اون مشتری. به همین سادگی. و اما سرعت. کاربرای امروز اصلاً حوصله ندارن. اونها انتظار دارن یه سایت تو کمتر از 3 ثانیه باز بشه. هر 1 ثانیه تأخیر بیشتر یعنی از دست دادن مشتری و پایین اومدن فروش. یادتون باشه تو دنیای دیجیتال امروز سرعت یه آپشن لوکس نیست، یه ضرورت مطلقه. خب، با وجود این همه چالش، راه حل چیه؟ ما کل این فرایند رو توی 4 فاز اصلی و کاملا منطقی خلاصه کردیم. اول میریم سراغ بنیان و استراتژی. دوم، زیرساخت فنی و سئو رو میسازیم. سوم، روی تجربه کاربر و عملکرد سایت تمرکز میکنیم و در نهایت چهارم، امنیت و نگهداری مداوم رو تضمین میکنیم. این نقشه راه دقیق ما برای ساختن یک وبسایت برنده است. این 4 مرحله در واقع مثل نقشه ساختمون ما هستن. ما یه چکلیست خیلی بزرگ با بیشتر از 80 تا مورد رو گرفتیم و به همین 4 قدم ساده و قابل مدیریت تبدیلش کردیم. پس بیایید کار رو با فاز اول، یعنی همون فونداسیون پروژه، یعنی استراتژی شروع کنیم. بخش اول، بنیان و استراتژی پروژه. ببینید، هر پروژه موفقی از ساختمون گرفته تا وبسایت با یه نقشه دقیق شروع میشه. توی مرحله ما قراره پی و اساس وبسایت شما رو بریزیم. ساختن وبسایت بدون استراتژی دقیقاً مثل اینه که بخواید یه خونه رو بدون نقشه بسازید. نتیجهش چی میشه؟ یه چیزی که با حدس و گمان سر هم شده. پس توی این مرحله از خودتون بپرسید: هدف اصلی این سایت چیه؟ قراره چیکار کنه؟ مخاطب ایدئال من کیه و چه نیازی داره؟ و از همه مهمتر، از کجا میفهمم که موفق شدم؟ جواب این سوالا جهت کل پروژه شما رو مشخص میکنه. خب، استراتژی شما روی 4 تا ستون اصلی وای میسته. اول، اهداف هوشمند یا اسمارت، یعنی اهدافی که کاملا مشخص، قابل اندازه‌گیری و زمانبندی شده باشن. دوم، شناخت دقیق مخاطب هدف یا پرسونا. شما باید یه تصویر تقریبا واقعی از مشتری ایدئالتون بسازید تا بدونید برای کی دارید طراحی می‌کنید. بعد از اون، هویت بصری، یعنی لوگو و رنگبندی برندتون رو مشخص می‌کنیم و در نهایت محتوای اولیه سایت رو آماده می‌کنید. بسیار خوب، نقشه ما آماده است. حالا وقتشه آستین‌ها رو بالا بزنیم و بریم سراغ ساخت و ساز. این بخش قلب فنی سایته. چیزهایی که شاید کاربر به چشم نبینه اما برای موفقیت شما فوق‌العاده حیاتی‌اند. یکی از مهمترین بخش‌های این زیرساخت سئو هست. سئو به زبان ساده یعنی چی؟ یعنی کاری کنیم که وقتی مشتری‌های بالقوه شما توی گوگل دنبال خدماتتون می‌گردن، سایت شما رو پیدا کنن. اگه وبسایت شما رو یه فروشگاه در نظر بگیریم، سئو اون تابلوی بزرگ و نئونی سر خیابون اصلیه که همه رو به سمت شما میکشونه. بدون اون شما توی یه کوچه بنبست گیر کردید. پایه‌های فنی سایت شما از این 4 مورد اصلی تشکیل شده. اول، دامنه و هاستینگ که حکم آدرس و زمین دیجیتال شما رو دارن. باید معتبر و سریع باشن. دوم، ساختار آدرس‌های خانه و دوستدار سئو تا هم کاربر و هم گوگل راحت بفهمن هر صفحه در مورد چیه. سوم، بهینه‌سازی عکس‌ها برای اینکه سرعت سایت پایین نیاد. و چهارم، نقشه سایت یا سایت مپ که مثل یه راهنمای دقیق برای ربات‌های گوگل تا هیچ کدوم از صفحات ارزشمند شما رو از دست ندن. عالیه. فونداسیون و اسکلت سایت آماده است. حالا میرسیم به طراحی داخلی و دکوراسیون.
یعنی تجربه کاربر یا UX. این بخش تماماً در مورد اینه که بازدید کننده چقدر راحت و لذت بخش میتونه توی سایت شما بچرخه و به هدفش برسه. این تصویر تفاوت رو به بهترین شکل ممکن نشون میده. یه تجربه کاربری خوب باعث میشه کاربر تو سایت شما بمونه، کنجکاو بشه، صفحات مختلف رو ببینه و در نهایت کاری که شما میخواید رو انجام بده. اما یه تجربه کاربری بد، کاربر رو همون لحظه اول فراری میده. دقیقاً مثل تفاوت بین یه فروشگاه مرتب و جذاب با یه فروشگاه شلوغ و به هم ریخته که توش هیچی پیدا نمیشه. برای اینکه یه تجربه عالی خلق کنید باید این 4 اصل رو حتما رعایت کنید. اول، طراحی واکنشگرا، یعنی سایت شما باید روی هر دستگاهی از موبایل گرفته تا لپتاپ و تبلت بی‌نقص و زیبا به نظر برسه. دوم، ناوگاری ساده و شهودی. کاربر نباید برای پیدا کردن چیزی فکر کنه، همه چیز باید دم دستش باشه. سوم، دکمه‌های فراخوان به عمل یا CTA باید واضح و وسوسه‌انگیز باشن و به کاربر بگن قدم بعدی چیه. و چهارم، همونطور که گفتیم، سرعت که همیشه و همه جا پادشاهه. و بالاخره میرسیم به فاز نهایی و بسیار مهم، امنیت و نگهداری. خب شما الان یه دارایی دیجیتال ارزشمند ساختید. حالا وقتشه که ازش محافظت کنیم و نذاریم هیچ اتفاقی براش بیفته. یکی از اولین و اساسی ترین قدم‌ها برای امنیت استفاده از HTTPS هست. اون قفل کوچولویی که کنار آدرس سایتاتون مرورگر می‌بینید دقیقاً نشونه ی همینه. این پروتکل تمام اطلاعاتی که بین کاربر و سایت شما رد و بدل میشه رو رمزگذاری میکنه. این کار هم به کاربر حس امنیت میده و هم به گوگل نشون میده که سایت شما قابل اعتماده. برای محافظت کامل از سایتتون این کارها حیاتی هستن. نصب گواهی SSL برای فعالسازی HTTPS، داشتن یه برنامه منظم و اتوماتیک برای پشتیبانگیری، به‌روزرسانی مداوم سیستم و تمام افزونه‌ها و استفاده از یه دیوار آتش یا فایروال قوی. وقتی در نظر بگیریم که روزانه بیشتر از 30,000 وبسایت هک میشه، میفهمیم که این کارها دیگه انتخاب نیستن، یه ضرورت مطلق هستن. و این شاید مهمترین نکته‌ای باشه که میخوام امروز به خاطر بسپارید. ساختن یه وبسایت یه پروژه یکباره نیست که تموم بشه و بذاریدش کنار. نه، وبسایت شما مثل یه موجود زنده است. یه فرایند همیشگی از تحلیل داده‌ها، یادگیری و بهتر کردنه. بعد همیشه بهش رسیدگی کنید تا رشد کنه و قوی‌تر بشه. پس در آخر این سوال رو از خودتون بپرسید. آیا شما به وبسایتتون به چشم یک کار تموم شده نگاه می‌کنید یا به چشم یک دارایی استراتژیک و پویا که باید دائما رشد کنه؟ جوابی که به این سوال میدید آینده کل حضور دیجیتال شما رو تعیین می‌کنه.